برای هوا نگرفتن سطح طرحمون لازمه که با قیف این کار رو انجام بدیم. قسمت داخلی رو با چاقو خطهای ظریف میندازیم. سلام دوستان عزیز، به کانال من خوش اومدید. تا انتهای ویدیو همراه من باشید تا تمام نکات رو ببینید. سایز قالب مصرفی من 25 در 35 سال هست. شما اگه قالب مربع دارید میتونید از قالب 30 در 30 هم استفاده کنید. برای کف قالب از کاغذ روغنی استفاده میکنیم. لازمه که مقداری به سمت دسته ها اضافه تر بذاریم تا زمانی که میخوایم اسفنج رو از قالب جدا کنیم این کار به راحتی صورت بگیره. با استفاده از خطکش یک برش تمیز میدم و کاغذ رو در قالب باید فیکس کنیم و کنجها رو تا میکنم تا هیچ گونه چروکی در جداره ها باقی نمانه. قسمت دسته ها رو به سمت بیرون تا میکنم تا فرمگیری قشنگتر صورت بگیره و اینم از این. با استفاده از کاغذهایی که از برش‌های قدیمم باقی مونده شروع می‌کنم به ایجاد طرحم. اول تا میزنم تا بتونم از طرحم مقدار زیادی رو با یک برش ایجاد بکنم. من طرح قلب رو استفاده کردم، البته این حالت نمادین داره، فقط واسه اینکه جایگاه اون قلب رو بدونیم. کوچیک و بزرگش زیاد تاثیر خاصی نداره، فقط واسه ایجاد نظم و ترتیبه که ما بتونیم خطای چشمی نداشته باشیم. با قیچی برشم رو ایجاد میکنم. این کاغذ ها کلا نرمن، میشه در مقدار زیاد برششون زد. میبینید که تعداد زیادی قلب ایجاد شد. کف قالبمون رو شروع میکنم به روغن زدن تا این طرحهای قلب به اون به راحتی بچسبه و حرکت نکنه. شما با هر ارتفاع یا فاصله‌ای میتونید این قلبا رو بچینید. بستگی به سلیقه خودتون داره که میخواد چقدر به همدیگه نزدیک یا از هم دور بشن. قسمت بالا رو هم لازم نیست اصلا طرح بذاریم چون داخل رولت میره. و کاغذ روغنی رو قرار میدم و دوباره فیتش میکنم. ما به 5 تخم مرغ تازه و سرد نیاز داریم که وزن اون باید بین 50 تا 55 گرم باشه. یعنی در نهایت اگر ما 250 تا 275 گرم تخم مرغ خواستیم ممکنه با 4 تا تخم مرغ این نتیجه رو بده. بستگی به وزن داره. برای اینکه زرده و سفیده از هم به راحتی جدا بشن همونطور که گفتم تخم مرغ باید سرد بشه. ما زرده ها رو در یک ظرف و سفیده ها رو در ظرف دیگه میذاریم و حواسمون باید باشه که به هیچ وجه از زرده به سفیده ها منتقل نشه. حتی اگه پوست تخم مرغ افتاد با یک قاشق تمیز جدا کنید چون دست ما چربیای مخصوص به خودشو داره. من شروع میکنم این نطفه ها رو سوا میکنم چون کمک میکنه تا بوی زخم تخم مرغ گرفته بشه. برای اندازه‌گیری بقیه مواد برای اینکه ظرف کمتری کثیف بشه من از ترازو کمک میگیرم، اونو صفرش میکنم. در اینجا به گلاب نیاز دارم. 55 گرم گلاب میریزم تا زمانی که دقیقاً برسه به اون عدد مخصوصم. سپس دوباره برای مواد جدید دوباره صفرش میکنم و شروع میکنم به اضافه کردن روغنمون. در اینجا به 40 گرم روغن خوراکی یا پخت پز نیاز داریم. مواد رو با هم کمی حلشون میکنم واسه 2 دقیقه تا خیالم راحت باشه که کاملا این زرده ها شل شدن. همونطور که میبینید کرمی رنگ شد. در این مرحله قرارش میدیم روی ترازو دوباره و صفرش میکنم تا میخوام آرد رو به اون اضافه کنم. به 65 گرم آرد قنادی یا آرد 3-0 نیاز دارم. این مرحله رو هم حدوداً 2 دقیقه میزنیم تا تمام مواد با همدیگه مخلوط بشن و هیچ جا گوله باقی نمونه. ما 45 گرم شکر دانه ریز نیاز داریم. اگر مثل من نداشتید میتونید با استفاده از آسیاب شکرتون رو بزنید چند پالس تا تبدیل بشه به شکر دانه ریز یا پودر شکر. نصف قاشق چای خوری وانیل شکری به سفیده های تخم مرغمون اضافه میکنم. 1 قاشق مربا خوری آب لیمو اضافه میکنیم تا بوی زخم تخم مرغ بیشتر گرفته بشه. شروع به زدن سفیده ها میکنم. در اینجا اول 30 ثانیه اول رو میذاریم تا کف ها و حباب ها حاصل بشن. سپس مرحله اضافه کردن شکرمون هست. ما شکر رو در 3 مرحله در طول 3 دقیقه به سفیده های تخم مرغ اضافه می کنم. یعنی تقریبا هر 30 ثانیه 1/3 شکر رو اضافه می کنم و کاملا می زنم.
نیازی نیست که به مرحله آخر اسپیکی پیف یا مرحله قله های سخت برسیم. ما مرحله سافت پیک برامون کافیه، یعنی یک قله های نرمی ایجاد بشه، وگرنه اگه بیش از اندازه بزنیم سفیده ها باعث میشن که اسفنج رولت خوش بشه و ترک ایجاد بشه. همینطور که میبینید قله ها بسیار نرم و لغزنده هستن. برای مخلوط زرده و سفیده ابتدا 1/3 سفیده ها را به ظرف انتقال میدیم و شروع میکنیم به آرامی و فقط در یک جهت با استفاده از این ویسکای دستی، چون اینا باعث هواخوری داخل مواد میشه. شروع میکنیم به هم زدن تا مواد در هم کاملا فولد بشن یا به اصطلاح ادغام بشن. مرحله دوم اضافه کردن سفیده ها رو هم انجام میدم و همونطور که میبینید به آرامی شروع میکنم به هم زدن. دقت داشته باشید که این مرحله رو با حوصله انجام بدید تا هیچ سفیده‌ای هم نخورده توی موادمون باقی نمونه، چون یکی از عوامل شکست رولت میتونه باقی موندن سفیده های هم نخورده باشه. پس از هم زدن با ویسک دستی شروع میکنیم با لیسک مواد رو از کف ظرف به سمت بالا میاریم. اگه جایی نمونده شروع کنه به هم خوردن. همونطور که میبینید یه رگه هایی میاد بالا که هنوز کاملا ادغام نشدن و من یک مقدار از مواد رو بر میدارم واسه رنگ کردنمون و دقت داشته باشید که بقیه مواد رو باید توی یخچال قرار بدیم. نکته مهمیه که ظرف رو حتما در یخچال بذارید که سفیده ها پفشون نخوابه. با استفاده از رنگ قرمز ژله خوراکیمون شروع میکنیم موادی رو که در ظرف گذاشتیم رنگ میزنیم. تقریبا با این رنگ میتونیم یه صورتی پررنگ ایجاد کنیم که تو مرحله پختم تقریبا 2-3 درجه تیره تر میشه و قرمزتر خواهد شد. از یک قیف استفاده میکنم، اونو توی ظرفی قرار میدم تا بتونم راحت تر مواد رو بهش انتقال بدم و اینجوری تمرکز بیشتری دارم برای انتقال مواد به قیفمون. با استفاده از این بست ها انتهای قیفمو محکم میبندم تا خیالم راحت باشه که از این طرف موادم نشت نمیکنه. قبل از شروع به طراحی من فرمو گرم میکنم روی درجه 140 و روشنش میکنم و بعد میرم سراغ طراحی. با توجه به ابعاد طراحی من نوک قیف و یک برش ظریف میدم و این قسمت رو همونطور که میبینید 45 درجه میبرم. به آرامی قسمت هایی که میخوایم قلب رو بکشیم همونطور که میبینیم شروع میکنیم به کشیدن. همونطور که گفتم حتما لازم نیست اندازه قلبایی که اون زیر گذاشتیم برش بدیم. ما فقط هدفمون اینه که توی طول و عرض و ستون و ردیف ها ما بتونیم قلب ها رو دقیقاً در سر جای خودشون قرار بدیم. شما میتونید خیلی بزرگتر هم ایجاد بکنید. همونطور که میبینید مثل یک اشک میذارم و در کنارش اشک دومم قرار میدم و طراحی رو تکمیل میکنم. اینا آماده شد، میذارم داخل فر 3 دقیقه زمان میدم تا کاملا اینا خودشونو بگیرن و کمی به اصطلاح پخته تر بشن تا وقتی مواد بعدی رو اضافه میکنم اینا در هم ادغام نشن. ظرفمون از یخچال خارج میکنیم و مقداری از اون رو به قیفی انتقال میدیم تا دور قلبا رو باید با این قیف ها دورگیری کنیم. این مرحله کمک میکنه تا سطح رولتمون اسفنجش دچار حباب نشه و شروع میکنیم به آرامی دونه دونه دور هر قلب رو شروع میکنیم به مواد گذاشتن با قیفمون. بعد از این کار تمام مواد رو با استفاده از لیسک به قالبمون انتقال میدیم و شروع میکنیم به حالت تپ تپ زدن تا هم حبابش گرفته بشه هم مواد توی قالب قشنگ پخش بشه. برای صاف کردن سطح اسفنج از این 2 ابزار میتونیم استفاده بکنیم. من راحتم که با این کاردک ها استفاده بکنم. کمی فشار میدم و به چپ و راست و بالا و پایین شروع میکنم به حرکت کردن. خیلی مهمه که این مواد در تمام طول قالب یکسان پخش بشن. چرا؟ چون که بعد از برش خیلی توی زیبایی بصری رولت تاثیر میگذاره.
و نکته دیگه اینه که وقتی که اسفنج در طول قالب یکسان پخش شده باشه، یکسان هم پخته میشه و شروع میکنم به کوبیدن قالب به سطح میزمون تا حباب‌های احتمالی شروع میکنن به خارج شدن و به سطح کارمون بیان. برای پختمون از دمای 140 درجه و شعله پایین استفاده می کنم و به مدت 33 دقیقه میگذارم که بپزه. در فرهای برقی 20 درجه دما معمولا کمتره. اگه شما از فر گازی استفاده می کنید دما رو 160 تنظیم کنید و بعد از این مرحله از شعله بالا استفاده می کنم و حدودا 3 دقیقه میگذارم که این اسفنجمون از بالا هم پخته بشه. اسفنج رو بعد خارج می کنم و میگذارم تو حدودا 10 تا 1 ربع خنک بشه تو جای خودش. با استفاده از دستگیره هایی که گفتم اونو خارج میکنم، روی اون یک کاغذ پوستی به حالت شعله ول میگذارم که هوا از زیرش عبور بکنه و میذاریم تو این مرحله هم تقریبا 1 ربع تا 20 دقیقه خنک بشه. میکنم به آزادسازی این اسفنجمون از کاغذمون و کناره ها و جداره ها رو اول جدا میکنم تا مرحله‌ای که میخوام یک کاغذ روغنی قرار بدیم و به آرامی بچرخونیم و کاغذ روغنی پشتی رو از اون جدا کنیم. خیلی آروم و با احتیاط انجام بدید. من کمی فیلمم تازه تند کردم تا شما حوصلتون سر نره، وگرنه خیلی آهسته این کارو میکنیم تا اتفاقی واسه طرحمون نیفته. البته من مرحله‌ای که باید قلبا رو میپختم یک کم به خاطر دختر کوچولو مجبور شدم سریعتر انجامش بدم، باعث شده یک کوچولو نشتی کنه. شما 3 دقیقه رو حتما رعایت بکنید و دوباره کار رو برمیگردونم و با استفاده از یه چاقو زاویه 45 درجه برش میدم. این کار برای زیبایی بصری بسیار مؤثر هستش و از اون قسمت هایی که میخوایم رولت رو بچرخونیم و بپیچونیمش حتما 45 درجه برش میدیم. با استفاده از یک چاقوی اره‌ای خطهای ظریفی رو پشت رولتمون ایجاد میکنیم. این کار کمک میکنه موقعی که داریم رولت رو میپیچونیم ترک‌های کمتر و فشار کمتری مخصوصا از قسمت ابتدایی و اولیش ایجاد بشه. برای زدن خامه اونو از فریزر خارج میکنم. من حدوداً 250 گرم زدم. معمولاً این عدد بین 200 تا 300 گرم بسته به ذائقه خودتون میتونه متفاوت باشه. خامه قنادی خودش شیرینه، نیازی به اضافه کردن شکر نداره، ولی خامه هایی که در خارج از کشور میفروشن اونا فرمول خاصی داره که باید بهشون شکر اضافه بشه. بعد از اینکه 4 دقیقه خامه رو زدم، همونطور که میبینید جداره ها رو جدا میکنم و میارم وسط ظرف تا هم بخوره. سپس دوباره شروع میکنم به زدن. معمولا برای مقدار 250 گرم حدود 6 تا 7 دقیقه زمان کافیه. بیشتر از این مقدار معمولا نمیزنم، یعنی این مواد رو 10 دقیقه نمیزنم چون ممکنه دوباره شل بشه و برای این کار یک خامه تقریبا فرم گرفته معمولی کافیه، چون قرار نیست سطح کیکی رو کاور کشی کنیم. همونطور که میبینید با استفاده از این کاغذ روغنی کمی ابتدای کار رو دستی شروع میکنم به پیچوندن تا فرم اولیش رو بگیره. سپس شروع میکنم به زدن خامه ها. به اصطلاح کمی نرمشش میدیم. همونطور که میبینید خطای چاقومونم اینجا بیشتر دارن دیده میشن. چرا؟ چون اینا کمک میکنن که رول زیباتری داشته باشیم. باید خامه رو در تمام سطح رولت به یکسانی پخش بکنیم. شروع میکنیم از اون قسمتی که طراحی نکردیم که قسمت داخلی میشه، شروع میکنیم به پیچیدن. کمی با دست از دو طرف با فشار مناسب، زیاد فشار ندید که شکسته بشه، شروع میکنم به لول کردن قسمت اولیه. بعد از این مرحله شروع میکنم با استفاده از کاغذ روغنی به سمت بالا کشیدن کار رو به انتها میرسونم. بعد از اینکه رول اولیه انجام شد با استفاده از این کاردل روی قسمت بالا قرار میدم، قسمت زیری رو با دست میگیرم و شروع میکنم به کمی فشار دادن تا مواد در هم انسجام پیدا کنه. این کار کمک میکنه که خامه و اسفنج کاملا بدون هوا به همدیگه وصل بشن. یه چسب نواری میزنم، دو طرف کارم میبندم که هوایی وارد نشه. سپس میایم این اسفنج رولت رو ما توی یخچال قرار میدیم و میذاریم بالای 1 ساعت خنک بشه. هرچی خنک بشه برش تمیزتری خواهم داشت.
و سپس از یخچال بعد از مدت مشخص خارجش میکنم و با استفاده از یک چاقوی اره‌ای شروع میکنم سر و ته کار رو میبرم. قدیمیای کانالم میدونن که سر و ته روله سهم دختر کوچولو یا همسرمه. بعد از هر برش با استفاده از یک دستمال یا پارچه من چاقو رو تمیز میکنم، چون این کار کمک میکنه برش‌های تمیزی داشته باشیم. البته میتونید از یک ظرفی که آب جوش داره استفاده کنید، چاقو رو داخلش بذارید، سپس خشکش کنید. این باعث میشه برش‌ها باز هم زیباتر ایجاد بشن. ممنونم که تا انتهای ویدیو همراه من بودید. امیدوارم در ویدیوهای بعدی شما را ببینم. خدا نگهدار.